امروز یکشنبه 17 سپتامبر 2007 از مسیر واتیپو به سمت هویا پوینت در خلیج منوکا به سمت وست اوکلند در حال پارو زدن بودم که با این مهمونای عزیز مواجه شدم. این که در تصویر دارید یه خانواده سگ آبی هست که پدرشون هم اونجا توی آب مواظبه که من زیاد نزدیک نشم. فاصله من با این حیوونا حدوداً 5 متر و من اقلا نگران هستم که پدر عصبانی بشه بیاد جلو حال منو بگیره. بنابراین دوربین رو قطع میکنم و خدا نگهدار.